صل على محمد و علی محمد. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض ادب خدمت تمام کسایی که ویدیو رو ببینید هستن. امید که خوب جور صحتمند باشید. بازم خوش آمدید به یک از ویدیوهای جدید رو که انشاءالله این سلسله ساختن ویدیو ادامه خواهد داشت. موضوع برنامه امروزی ما است شبکه‌های اجتماعی یا سوشال میدیا که در این قسمت یک میهمان ویژه داریم، سید نقیب الله خرم، مؤسس یا دانشجوی دانشکده اداره تجارت دانشگاه پونه کشور هندوستان. آقای خرم خوش آمدید. تشکر، زنده و سلامت باشین. اولتر از همه حمد و ثنا خداوند میگویم بعد از اینکه انشالله ما را اینجا دعوت کردین، انشالله قسمی گرفتیم سلسله ویدیوها جریان می داشته باشه. بسیار خوشحال شدم و از خداوند متعال خیلی شکرگزار هستیم که چنین زمینه را بر ما مساعد ساختن که ما هم بیایم پشت همی کمره آمده یگان چیزایی از برداشت از زندگی از همی روزمره تجربات ما یک چیزی براتون بگیم. تشکر میکنم که ما را اینجا دعوت کردیم. ممنون. آقای خرم، قسمی که پیشتر یادآور شدیم عنوان برنامه یا موضوع برنامه امروزی ما است شبکه‌های اجتماعی. میشه یک تعریف کوتاه یا تعریف مفصل از سوشال میدیا شبکه‌های اجتماعی داشته باشید از شما؟ خب شبکه‌های اجتماعی را ما مثل یک زنجیر گفته میتونیم که مردم را وصل میسازه و دنیا را به یک شکل قریه در میآورد. قسمی که مثلا از این سر دنیا و در اون سر دنیا میتونه مثلا از لحاظ مجازی با هم دیگه صحبت کنه، با هم دیگه مثلا احساسات خود در میان بگذاره و کم مهر محبت از دور می داشته باشه. این مثلا از نقطه مثبتی است که از سوشال میدیا ما گفته میتونم براتون. بسیار خوب. دلیل با وجود آمدن این سوشال میدیا چی بوده؟ چی باعث شده که شبکه‌های اجتماعی با وجود آمد؟ بسیار سوال بجا کردین. خب دلیل با وجود آمدن سوشال میدیا بسیار دلایل متعدد داره. مثلا یکی از دلایلش مثلا به خاطر آسانی کار، به خاطر آسانی کار آمده مثلا ما را به ارتباط میگذاره و انسان ها را با هم نزدیک میسازه. خب دلیل عمدهش صرفا به خاطر همین بوده باشه، اما قسمی که اکثر مردم خبر نداره این شبکه‌های اجتماعی فقط دلیل برای نزدیک ساختن و یا برای ارتباط ساختن مردم نیست، اما دلایل دیگه هم هست که انسان از اکثر مردم خبر نداره و این بر ما یک چیزی است که سر ما تحمیل شده. بسیار خوب. از ابعاد مثبت مثلا سوشال میدیا میشه کم بگید؟ ابعاد مثبت یا بعد مثبت دیدگاه شما چیزی باره؟ خب این ابعاد مثبت را که شما گفتین این نظر به کاربر تغییر میکنه. مثلا کاربر اگر بتونه از سوشال میدیا خوب استفاده کنه میتونه، اما اگر این سوشال میدیا مثلا از حد تیر شد دنیای انسان دنیای مجازی میشه و از دنیای حقیقی دست بردار میشه. قسمی که ما مثلا مثال داده میتونیم سابق مثلا یک چند سال پیش یک 20-30 سال پیش اطفال میرفتن کوچه بازی میکردن، فوتبال بازی میکردن مثلا و انواع متعدد بازی ها را انجام میدادن، با دیگر نزدیک بودن. اما قسمی که دنیای مجازی آمده خب اینا میتونن از دور هم یک ارتباط برقرار بکنن. قبلا یک قسم نبود، مثلا خط روان میکنن قبل از اون مخابره و بعضی گپ بسیار مشکل بود که مثلا یکی از فرزندای مثلا مادر پشت فرزندش دق میشد و تا هیچ احوال نداشت مثلا این کجا است، چی میکنه، چی کار میکنه، چطور است، آیا خوب است، خبر نداشت. این تو با تشویش بودن. اما از این لحاظ یک نقطه مثبت مهمی است که همین تشویش ها را از بین برده. مثلا میتونه دفعه فی ثانیه همراهش زنگ بزنه و تصویری حرف بزنه ببینه از لحاظ مجازی. خب این یکی از نقاط مثبت سوشال میدیا است. و دیگر ما براتون ثانیه گفته میتونم که سوشال میدیا برای جوانا، برای مردم یک زمینه مساعد میکنه که افکارشان تبادله بکنه در بین خودشان و تبادل افکار صورت میگیره. اینجا بعضی مثلا بعض چیزها رو میآموزن. این هم یکی از نقاط مثبتش است. و دیگر نقاط مثبتش از لحاظ مثلا خبر
ما میتونیم از سوشال میدیا مثلا خبر داشته باشیم از تمام جهان. مثلا یک اتفاقی در کنج دنیا بیفته ما از اون خبر بوده میتونیم و این یکی از نقاط مثبت سوشال میدیا است. بسیار خوب، بسیار خوب آقای خورم. میشه چند نکته دیدگاه خودتان در فوایدش در اداره و تجارت چیه سوشال میدیا؟ مثلا تجارت چه فوایدی داره سوشال میدیا؟ خب در بخش تجارت چی فعلا آسایش رو به وجود آورد، چی خرابی‌های مثلا به وجود آورد؟ خب از لحاظ تجارت خیلی یعنی کاربرد زیاد داره. مثلا چه قسم براتون بگیم؟ از لحاظ اعلانات، مارکتینگ که ما دیجیتال مارکتینگ داریم از طریق مثلا تلفن، از طریق مسیج ما مارکتینگ کردن میتونیم. مثل که مثلا شبکه‌هایی که در افغانستان وجود داره اعلانات خود مثلا از طریق تلفن مثلا آفر براتون روان میکنه، دیسکاونت میده، تخفیف. این قسم مثلا چی را آسان‌تر میکنه، مارکتینگ را آسان‌تر میکنه. و یک فعلا سوشال میدیا از دیجیتال مارکتینگ جدایی نداره، حتی از خود مارکتینگ جدایی نداره گفته میتونیم، به خاطر که مارکتینگ گلوبال یعنی جهانی میشه. میدونید شما یک چیز تولید میکنید، مثلا فکر کنید یک صابون تولید میکنید، این از طریق سوشال میدیا شما به میان گذاشته میتونید و کسایی که مثلا علاقمند است و کسایی که خوش داره مثلا پروداکتتون یا تولیدتون میپسنده اونا با شما در ارتباط بوده میتونه. این همینجا گفته میتونیم که همین سوشال میدیا در بین امو سوداگر و گیرنده خرید کننده یک وسیله است، یک زنجیر، یک پول است که باید باشه. فعلا خیلی ضروری است و خیلی مهم است و خیلی کاربرد داره. نبود امروزه مثلا نبود سوشال میدیا در شرایط امروزی در دیدگاه شما در تجارت چی فکر میکنید؟ اگر امروزه سوشال میدیا نمی بود چگونه تجارت فکر میکنید؟ خب چگونه روان میداشت بدون سوشال میدیا؟ فعلا واقعا ما گفته نمیدونم که مارکتینگ یا همین تجارت بدون سوشال میدیا چه قسم بوده میتونه، به خاطر که دنیا مثلا قبلا که بود او قسم نیست، رو به پیشرفت است. از او خاطر هر قدر که ما پیشرفت بکنیم به چیزای نیاز می داشته باشیم و فعلا سوشال میدیا یکی از چیزای مهم در زندگی شده. مثال میدم براتون، مثلا شما یک همکار دارین، همکار تجارتی شماست، درست است؟ اینا رو با شما چطور با تماس میشین؟ مثلا نمیشه که شما خانش برین مثلا کیلومترها رو طی بکنین، خانش برین و مصرف گزاف بکنین، اما این سوشال میدیا براتون کار آسان‌تر میکنه. خب سوشال میدیا که میگیم همین تلفن، مسیج کلش در بر میگیره. خب میتونیم یک مسیج برش یا یک پیام برش بگذاریم که مثلا فلان کار مثلا باید اجرا شود. خب نظر به ما باز کار آسان‌تر میشه. بدون سوشال میدیا فعلا تجارت به نظرم 70% ممکن نیست. بسیار خوب. برداشت ما از گفته‌های شما ای از آقای خورم، یعنی امروزه سوشال میدیا با تجارت لازم ملزوم یکی دیگر شدن. مثلا بدون سوشال میدیا امروزه فکر نکنم تجارت به او خوبیش پیش بره. دیگه از عوامل منفی سوشال میدیا، عوامل منفیش که امروزه میفهمیم در تحقیقاتی که نشان میده اکثرا پژوهش میکنن، دربارش تحقیق میکنن که اکثرا جواناست یا عدد طبقه که از گریزان هستن از این شبکه‌های اجتماعی، اما بازم درگیر هستن، راه کردن نمیتونن، یعنی پشت همین سوشال میدیا رو راه کردن نمیتونن. دلیل اصلی چی است؟ خب بسیار سوال بجا بود. ما قبلا براتون ذکر کردم که سوشال میدیا به چه هدف جور شده. هدف عمدهش که بر عام گفته شده، بر مردم گفته شده، همیست که همی کار ما آسان میکنه، دنیا را فقط به یک قریه تبدیل کرده، ارتباطات قوی تر. اما نواقصی که داره بسیار خطرناک است که اکثر مردم خبر نداره.
چه قسمی که شما جوانان رو بر ما ذکر کردین، جوانای ما و شما فعلا البته یعنی اکثرشان نمیگم، بعض جوانای ما هستن که مثلا درگیر سوشال میدیا شدن. چه قسم برش میتونیم مثلا در 24 ساعت باید مثلا 10 ساعت در سوشال میدیا می باشه. خب باز اینجا مدیریت زمان از بین میره. مثلا جوان میخواد یک کار رو باید بکنه، اما این سوشال میدیا چیکار میکنه؟ او از کارش دست بردار میکنه، چه قسم مصروف میشه. خب این یک قسم براتون بگویم که یک قسم کنترل میشه. چه قسم کنترل میشه؟ این یک عادت است. مثل که یک نفر سیگرت میکشه، سیگرت رو ترک کردن نمیتونه، باید مثلا سیگرت بکشه. همین قسم این هم اعتیاد داره، به این اعتیاد میشن استفاده بیش از حد، باز نقاط منفی بیشتر از مثبت داره. از خاطر من بر جوانا یک گفتنی دارم که همین سوشال میدیا که استفاده میکنن یک زمان بر خود تعیین بکنن. مثلا آمد از پانتون از دانشگاه آمد خانه، مثلا 1 ساعت بر سوشال میدیا بگذاره که باید 1 ساعت باشه، بعد از 1 ساعت باید کار خدا بکنه. اما تو مثلا چی نباشه، تو بی تایم بی زمان نباشه که مثلا اما تو بشینه و سوشال میدیا رو ببینه و 4 ساعت 5 ساعت تیر شده هیچ خبر نشد. خب این خصبی نمیشه، باید مدیریت زمان در نظر گرفته شود. و بزرگترین نقص هم همی است که جوانای ما را بسیار تنبل ساخته و تحلیل ذهن را از ما گرفته. فقط ما چی بگویم براتون، ما فقط شوربای پخته شدگی را در قاشق میگیریم میخوریم، خودمون آماده نمیکنیم. سوشال میدیا را نقصش همی است که کلی چیز در دسترس ما هست، هر چیز مثلا بخوایم پیدا میشه. درباره هر چیز مثلا معلومات بخوایم، مثلا ویکی‌پدیا داره. خب ویکی‌پدیا و دیگر سایت ها، مثلا خود گوگل، بسیار مثلا معلومات هایی که هر قدر بخواین پیدا میشه. خب اینی انسان از جستجو باز میمانه، باز جوان یکم تنبلتر میشه. یکی از نواقص عمده سوشال میدیا است. بسیار خوب آقای خورم. خب در اخیر برنامه کدام گفتنی و بیننده ها داشته باشید؟ درباره جوانان ما گپ همیشه هر جای گفتیم و حالا میگم، جوانان ستون فقرات یک کشور، یک جامعه است. هر انتظاری که میره در آینده کشور از جوانان انتظار میره. یعنی اگر جوانای ما مثلا مستحکم، با همو ذهن قوی، با تحلیل متفاوت، با تحلیل مستحکم اگر بوده باشه، به خاطر رفاه و پیشرفت کشورشان کوشا باشن و درگیری تو چیزای سوشال میدیا نباشن. نمیگم که استفاده بکنن. گفتم مدیریت زمان اینجا بسیار مهم است. میگیم زمان الماس است، اما ما میگیم از الماس هم کده با ارزشتر است. چون 1 ثانیه را ما با هر قدر پولی که داشته باشیم خریده نمیتونیم. پس ما ازشان به عنوان یک جوان خواهش میکنم که همی تایم به خاطر استفاده کردن سوشال میدیا یک تایم برش تعیین میکنن، یک زمان تعیین بکنن، از اون زمان تبارز نکنن. به اون زمان مثلا استفاده میشه، باید استفاده کنن و استفاده هم استفاده منفی نباشه. مثلا نباشه که به خاطر گپ‌های پوچ بی معنا مثلا وقت خود ضایع بکنن. برن مثلا یگان ویدیوی آموزشی ببینن، یگان مطلب بخونن، یگان مطالب اسلامی، مثلا اسلام درباره مثلا روابط جوانان مثلا چیکار باید بکنه، درباره از اینا باید بخونن. یعنی فعلا کار آسان شده، نقاط منفی هم داره، نقاط مثبتش هم هست. اگر ما بخوایم از نقاط مثبتش استفاده کنیم بسیار مستفید میشیم. و دیگه تشکر از شما که ما را لایق برنامه دعوت کردین و در اخیر میگم که زنده باد افغانستان، یش هستن افغانستان، ژوندی دی افغانستان.
ممنونتون آقای خورم از معلومات مفیدتون درباره سوشال میدیا. خوش آمدید. بینندگان عزیز منتظر ویدیو بعدی ما باشید. تا ویدیوهای بعدی، تا دیدار بعد، بدرود.